سلام به همه همراهان عزیز سایکولنز. تو این ویدیو میخوایم به یکی از پیچیده‌ترین و جذاب‌ترین شخصیت‌های دنیای سینما و کمیک بپردازیم، بتمن. این شخصیت که برای اولین بار تو سال 1939 توسط باب کین و بیل فینگر خلق شد، نه تنها به عنوان یه ابرقهرمان محبوب شناخته میشه، بلکه از نظر روانشناسی هم یکی از غنی‌ترین و پیچیده‌ترین شخصیت هاست. در این تحلیل به بررسی جنبه‌های مختلف روانشناختی شخصیت بروس وین میپردازیم. پس با ما همراه باشید. چون من یه آهنگ نوشتم که میزنم باهاش لطو بارت میکنم. داداشا جلوی داشتونو بگیری. جان شب تیره با تا بعدا میشن تا ما برمان که زیاد داریم. نیلو هوامو داشته باش. اولین مورد تروما و زخم‌های عمیق در گذشته است. یکی از مهمترین عوامل شکل دهنده شخصیت بروس وین تروما و ضربه روحی هست که توی کودکی تجربه کرده. قتل والدین اون جلوی چشماش تجربه وحشتناک بوده که تونسته منجر به بروز اختلال استرس پس از سانحه یا همون PTSD بشه. این حادثه نه تنها بروس را با احساس ترس و ناامنی عمیق روبرو کرد، بلکه انگیزه قوی برای تبدیل شدن به بتمن و مبارزه با جرم و جنایت داخل شهر ایجاد کرد. این تروما به عنوان نیروی محرکه‌ای در تمام زندگی بروس وین عمل کرده و میکنه. دومین مورد هویت دوگانه بتمنه. بروس وین و بتمن دو جنبه از یک شخصیت هستن که هر کدوم نقش‌های متفاوتی ایفا میکنن. بروس وین به عنوان یک میلیاردر شناخته شده زندگی عمومی داره که اون رو در معرض دید جامعه قرار میده. در مقابل بتمن یه جنگجوی نقابدار که شبها به مبارزه با جنایتکارا میپردازه. این دوگانگی هویت میتونه به بررسی پدیده‌ای روانشناختی به اسم تقسیم شخصیت منجر بشه. بروس با چالش‌های حفظ تعادل بین این دو هویت و جلوگیری از تداخل اونها مواجهه که میتونه فشار روانی زیادی به اون وارد کنه. جوکر منو انتخاب کرد چون تو بهترین ما بودی. اون یه چیز میخواست ثابت کنه که حتی آدمی به خوبی تو هم میتونه سقوط کنه. حقم با اون بود. تو اسلحه به دست گرفتی هاروی، پس اونو بگیر به طرف تبهکارا. عدالت زیباست. سومین مورد خودآگاهی و اخلاقیاته. یکی دیگه از جنبه‌های مهم شخصیت بروس وین احساس وظیفه و مسئولیت پذیری قویشه. اون به شدت به ارزش‌های اخلاقی پایبنده و تلاش میکنه تا در تمامی تصمیم گیریاش و اعمالش این ارزش‌ها رو حفظ کنه. یکی از همین مرزهای اخلاقی که خیلی هم معروفه، تصمیم اون به عدم کشتن دشمناشه. این تصمیم نه تنها نشون دهنده اصول اخلاقی بروسه، بلکه بر روانشناسی و رفتار اون تأثیر زیادی داره. اون همیشه سعی میکنه تا به عنوان یک نمونه اخلاقی برای دیگران عمل کنه. متوجه نیستی؟ فکر نمی کنم هیچ وقت فهمیده باشی. چی رو؟ این که چرا اخلاقیات لجن تو این اجازه رو نمیده؟ انقدر سخته که از اون خط قرمز بگذری؟ نه به خدا قسم نه. این خیلی ساده میشد. همه چیزی که میخواستم کشتن اون بود. روزی نبود که به این فکر نکنم چطور همه شکنجه های وحشیانه ای رو که روی دیگران اعمال کرده بود سر خودش تلافی کنم و بعد بکشمش. ولی اگه این کارو میکردم، اگه به خودم اجازه میدادم تا این حد خودم رو پست کنم، دیگه برگشتی در کار نبود. چهارمین مورد تنهایی و روابط انسانیه. بروس وین به عنوان بتمن زندگی تنهایی رو انتخاب کرده. این احساس تنهایی میتونه تأثیرات زیادی روی روان اون داشته باشه. اون مجبور بیشتر وقتش رو به تنهایی بگذرونه و این میتونه منجر به احساس انزوا و افسردگی بشه. با این حال روابط نزدیک بروس با شخصیت‌هایی مثل آلفرد، رابین و کت‌وومن به اون کمک میکنه تا این تنهایی رو تا حدی جبران کنه. این روابط نشون دهنده نیاز انسانی بروس به ارتباطات اجتماعی و حمایت عاطفی که هر انسانی بهش محتاجه. قول میدم با هم پشت سر بذاریم. آروم باش. پنجمین مورد استرس و مقابله با اونه. مبارزه با جرم و جنایت توی شهری مثل گاتهام فشار روانی زیادی رو به بروس وارد میکنه. اون همیشه با تهدیدات و خطرات مواجهه و باید همیشه آماده باشه. این استرس میتونه تاثیرات منفی بر سلامت روان اون داشته باشه.
با این حال بروس از مکانیزم‌های مقابله‌ای مختلفی برای مدیریت این استرس استفاده می‌کنه. تمرینات بدنی، تمرکز بر هدف و مأموریت و حمایت دوستای نزدیک از جمله این مکانیزم‌ها هستند. و در انتها این بود تحلیل روانشناختی شخصیت بروس وین یا همون بتمن. امیدواریم که این ویدیو برای شما جالب و مفید واقع شده باشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.